سلام، باربلو هستم. اومدیم بیرون اصلاح کنیم. برای اولین باره که منو جلو دور میبینید. این سری از داخل سالن اومدیم بیرون، اومدیم تو طبیعت مو بزنیم. امیدوارم که لذت ببرید. ساب یادتون نره، نظرتونم بهم بگید. ممنون. تو این استادیو مثلا بینی چشاشه واسه حالا عکس دنده اینجا هست. میگیره پیشون. این بارو دیگه هست اصلا رفته بعد برو.
خیلی یه وقت دامادی هم به ما بده خیلی خوبه ایشالا لوکیشن بعدی شما خاطر دیگه پای صحنه ولی عجب هواییه آره قادر برای سیجوله فردا میای کارمون تموم شد بریم کارمون تموم شد مرسی که ما بودید لایک و سابسکرایب یادتون نره مرسی که همراهمونید